در ظرف یکی دو دقیقه انشاءالله تعالی. خب. بله بله همینجاست. بفهم. نامه شماره ششم علی علیه السلام به معاویه، معاویه ابن ابو سفیان. نامه ششم در اینجا. البته امامی که اینجا حضرت علی میگه، چون امامی که قرآن میگه ابراهیم و اسحاق و یعقوب شورایی نبودند، الله تعالی برشون گزیده بود. حالا شورا میخواد قبول بکنه میخواد نکنه، الله تعالی وحی فرمود و امام انتخاب کرده ابراهیم و اسحاق و یعقوب و انبیا و مرسلین دیگه. علی اینجا از امامی صحبت میکنه که شورای مسلمین، یا درست‌تر بگیم شورا، انتخاب کرده. نامه شماره 6 فرمایش میکنه انه بایعنی القوم الذین بایعوا ابابکر و عمر و عثمان. همون قومی، همون قومی با من بیعت کردن که بیعت کرده بودن با ابوبکر و عمر و عثمان طبق اون چه با اونا بیعت کرده بودن. تا میاد اینجا فرمایش میکنه علی در نهج البلاغه چاپ خود ما در ایران، نه فیض الاسلام، به این که دست منه صفحه 840 فرمایید، سنی ها چاپ نکردن، شیعه چاپ کرده. اگر بر مردی جمع شدند، یعنی مهاجر و انصار، و او رو امام نامیدند، کان ذلک لله رضان، رضای الله درونه. یعنی داره سریع فرمایش میکنه که همون شورایی که ابوبکر و عمر و عثمان رو به عنوان امام انتخاب کرد، منم به عنوان امام انتخاب کرده، امامت اونا قانونیه، امامت منم قانونیه، شورا من رو انتخاب کرده. از کنم دیگه من نمیدونم، یعنی منم به عنوان یک جوان شیعه متعصب در اون زمان وقتی این رو دیدم واقعا تکون خوردم، گفتم امامی که من قبولش دارم داره میگه امام من درود و سلام صلوات میفرسته، اون وقت به من میگن فوش بده به اینا. این چگونه سوال به ذهنم افتاد؟ سوال باید به ذهن خانم آقایون بیفته. علی میگه آدمای خوبی بودن، ما میگیم آدمای بدی بودن. به هر حال از شبت به حضورتون، برای این امام امامی است که شورا انتخاب کرده. البته در عرف شیعه شیعه ایران فقط به 12 امام امام میگن، لذا یه عده معترض بودن در اوائل انقلاب. از کنم که چرا به آقای خمینی امام خمینی میگید؟ باید بگید نائب الامام خمینی. ولی شیعه عرب میگه این رو، از کنم شیعه لبنان امام موسی صدر و کیو چه و فلان. به هر حال در جامعه ما، در کشور ما، جناب آقای هاشمی برادران خواهرانم، امام این نیست که قرآن گفته، امام که به نهج البلاغه گفته در چارچوب قرآن، امام قرآنی مدل و ما میتونیم امام باشیم. در مورد امام معمولی از کنم در مورد صالحین میگه در سوره الفرقان، از کنم سوره 25 آیه 74 دعا میکنن میگن که خدایا ازواج و فرزندان ما رو نور چشممون قرار بده، یعنی صالح باشن، باعث قسمون نشن، و جعلنا للمتقین اماما، ما رو مدل، نه وحی به ما میشه، نه اینکه عرض کنم بر جهان مسلطیم، نه اسممون در قرآن اومده. میگه اینقدر با تقوا باشیم صالحین از ما مدل، متقین از ما مدل بگیرن، یعنی خیلی با تقوا باشیم. سنم نداره، 18 سال، 15 سال، 80 سال، 90 سال، زن مرد از کنم راجب مؤمنینه. خب اما در جامعه ما عزیزانم این معانی رو نداره. معانی قرآنی چی شد؟ یک، پیامبران برگزیده الهی از صالحین. دو، صالحین معمولی که از کنم مدل باشن بدون اینکه بهشون وحی میشه، یعنی تابع پیامبران هستن. سه، قرآن کریم از کنم و کتب آسمانی. خب در قرآن امام به معنای برگزیده‌ای که بر جهان مسلطه و از کنم بهش الهام میشود و اطاعتش بر امت واجبه، این نیومده اصلا، این ای قرآن. اما در جامعه ما چطور؟ به من چی تعلیم داده شده بود از کودکی که از کنم سن 18-19 سالگی هم بهش معتقد بودم؟ در جامعه ما به خصوص در ایران، در جامعه شیعی به خصوص در ایران، امامت واجبه است که به نحو آشکار کاملا برملا بدون پرده پوشی به عنوان عقیده پایه‌ای مذهب معرفی میشه. یعنی نه توحید قبوله، نه نبوت قبوله، نه هیچ قبول نیست، نه نماز، نه روزه، نه حج، مگر اینکه ولایت ما درست باشه. خب. و به امامت معتقد باشه. خب. به این معنایی که میگویند. بله. یعنی مفهومی شده است در کشور ما، وای بر ما و وای بر ما و وای بر ما، بالاتر از نبوت و رسالت، ای وای بر ما آقای هاشمی، بالاتر از توحید، خدا فراموش شده، الله فراموش شده، نیست در بین ما، در ذهن ما، نعوذ بالله، او که هست فقط او هست، هیچ دیگه نیست،
همه سایان، همه هیچی. وقتی میگم این بنده هیچ الله تعالی، تعارف نمی کنم، شکست نفسی نیست، من هیچم، همه آدم هستی هیچه، وجود سایواری که داریم او داده، هر لحظه بخواد سلب میکنه جل جلاله. خب همه فراموش شده دکتر، اول امام، وسط امام، آخر امام. امام مقربتر و برتر و بالاتر از پیامبره، پیامبرانه جز حضرت محمد. خب حضرت محمد به یقین به چشممون از کره مریخ نیومدیم، کاملا تحت شعاع ائمه در ایران. من یک سوال دارم دکتر کرار، اگر اجازه بدید. بله دکتر، من یک سوال دارم و اونم این که خب قطعا امام حسن، امام حسین، امام علی، امام زین العابدین، امام محمد باقر، امام جعفر صادق، همه اینها بزرگان دینی بودند، اصلا به درجه امامت رسیده بودند، و این آیا اشکال داره که اونها را امام صدا زد؟ بعد از صدای این بیننده من منتظر فرمایشات حضرت عالی هستم. آقا محمد از بوشهر بفرمایید. خواهش میکنم. آقا محمد بفرمایید. الو بفرمایید. آقا محمد الو بفرمایید. الو سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. سلام قربون. الو بفرمایید. آقا محمد بفرمایید. سلامت باشین آقا محمد. والا صداتون واضح نیست ولی بفرمایید. حالا بفرمایید. بفرمایید. خب ظاهرا صدای ما را ندارید. به من که دارم میگم بفرمایید، دیگه زبان دیگه بلد نیستم. بفرمایید. خب بفرمایید. بفرمایید قربان. بفرمایید آقا محمد، ما بیشتر از این نمیتونیم، زمان برامون خیلی محدوده، فقط باهاتون خداحافظی میکنیم، دوباره تماس بگیرین انشاءالله، چون ظاهرا تماسیون با مشکل مواجه بود. اگر بیننده دیگه داریم در همین فاصله ما را تاق فرمان، اگر بیننده داریم به ما اطلاع بدین. خب خب پس دکتر یک میان برنامه به عنوان یک استراحت کوتاهی بشه، بعد از این میان برنامه صدای بیننده ای را میشنویم و منتظر فرمایشات حضرت عالی هستم. وقتمون فقط 7 یا 8 دقیقه. خب این میان برنامه با هم دیگه ببینیم. بله خب بینندگان عزیز با سلام مجدد خدمت شما، باز هم در خدمت شما هستیم با برنامه حقیقت‌های پنهان تاریخ. اگر بیننده‌ای داریم پشت خط صدا ایشون رو داشته باشیم. خب دکتر سوالی که مطرح شد و اون هم این که این بزرگواران بعد از حضرت علی رضی الله عنه، یا اصلا همه این بزرگواران، این که امام بودند، آیا صدا زدن اونها به عنوان امام حسن، امام حسین، امام زین العابدین تا امام جعفر صادق، امام حسن عسکری، همه اینها اشکال داره دکتر؟ عرض کنم جناب هاشمی، امام به معنای کلمه عربیش که جناب علی کاملا مسلطید به عربی میدونید یعنی رهبر، مدیر محترم شبکه نور امامه، یعنی رهبره، حالا به هر عنوانی که او رو بخوانیم. امروز هم به کار میره در جامعه اسلامی، از کنم برای ائمه مساجد میگن امام جمعه، به این معنا اشکالی برش نیست، اما به اون معنای قرآنی که برای انبیا به کار رفته، برای هیچ کس نمیتونیم بگیم جز انبیا و مرسلین، به معنایی که علی علیه السلام مطرح میکنه، فقط به رهبر جامعه‌ای که شورای مسلمین یکتا پرست او رو انتخاب کرده باشه میتونیم امام بگیم، مانعی نیست برو، کما اینکه وقتی هم که میگن امام شافعی، امام مالک ابن انس، عیبی نداره، امام به معنای فقیه و پیشواز. به این معنا اونی که ما معترضیم این است که بگویید الله تعالی امامی خلیفه ای تعیین کرده، این یکی مهمتر از اون، این امام و خلیفه همدست خدا، هم ردیف خداست، از کنم جهان رو اداره میکنه، علمش مساوی علم خداست، با خدا هیچ فرقی نداره، اشعارشون خوندیم دیگه، فرقی نیست امام را با ذات پاک یزدان، العیاذ بالله از این سخنان پر، من الان جلو دستم هستن این اشعارشون و این مطالب، اینو معترضیم نباید گفت. حضرت امام باقر اگر به معنای فقیه و بزرگوار و عالم و دانشمند، همون که خودشون میدونسته،
این مانعی نیست. ولی اگر به معنای امام معصومی که الله تعالی تعیین کرده به کار ببریم، کفره. و خواهیم دید آیات رو چرا کفره، چون آخرین امام معصومی که الله تعیین کرده و اومده و دیدیم و راستگو بوده از حضرت محمد ابن عبدالله بوده صلوات الله و سلامه علیه، و بعد از اون نداشتیم. ارزم امام معصومی.